ببین رفیق، قصه از همین کوچه های کابل شروع میشه، از جایی که هر صبحش به امید میاد اما تا شام 1000 بار دل آدم میشکنه. در کارت سه در دشت برچی در پل سخت جوانو ایستادن اما آیندهشان مثل دود شده پرچ. میگن صبور باش تا کی صبر کنیم، وقتی نان نیست کار نیست چی رقم باور کنیم. بچه همین خاکیم با دستای خالی، نه واسطه دارم نه زور نه پول عالی، فقط یک دل دارم که پر از حرف و صداست. اما کی گوش میکنه وقتی رقم صدا نیست؟ سرسرات تا بلخ، از مزار تا سمنگان، از بامیان خاموش تا کوههای دالکندی جان. هر جا بری یک درد است، یک قصه تکراری، جوان یا بیکاری یا فکر مهاجر اجباری. در فاریاب جوز جان سر پل تخا، دل مردم خسته است ولی هنوز امیدوار. در بدخشان دور در کنز پر از درد، هر مادری دعا میکنه که بچاش زنده برگرد. میگم وطن داری؟ میگم وطن کجاست؟ وقتی حق زندگی هم یک رویای بی صداست، وقتی جوان مجبور است که از خاکش جدا شه، چمدانش پر از درد، نه برای سفر برای نجاته. در قندار و هلمند در نیم روز و فرار، قصه یکیست برادر فرق نمیکنه راه. همه جا درد مشترک، همه جا یک سوال، چرا آینده ما شده فقط یک خیال؟ خواهر در خانه اما دلش پر از نور، میگه میخوانم ولی درها شده کور. کتاب در دستش اما راه بسته است، رویا در دلش زنده اما صدا خسته. مادر با چشم نم هنوز امید داره، میگه یک روز میشه تا اگر دلش پاره. پدر خاموش نشسته زیر بار زمان، میگه من چه کنم وقتی نیست هیچ راهمان. ببین رفیق، این فقط یک آهنگ نیست، این درد یک نسل است، نسلی که میان سکوت هنوز در تلاش است، نسلی که نه جنگ میخواد نه نفرت، فقط یک زندگی ساده، فقط یک ذره عدالت. از خوست و پکتیا تا کنار و لقمان، از وردک و لوگر تا غزنی و ارزگان، همه یک صدا داریم حتی اگر خاموشیم. ما زنده ایم هنوز حتی اگر فراموشیم. میگن خاموش رو میگم فریاد میزنم، میگم صبر کن میگم تغییر میزنم، چون این خاک مال ماست، این آینده حق ماست، حتی اگر امروز تاریک فردا از آن ماست. من باور دارم یک روز این کوچه ها دوباره صدا میگیره، یک روز این سکوت به فریاد تبدیل میشه، یک روز هیچ مادری با عشق به در عقل نمیکنه، هیچ جوانی از وطن به اجبار جدا نمیشه. تا آن روز میخونم میگم فریاد میزنم، چون اگر من خاموش شدم این درد همیشه زنده میمانه.